مجلس آخر، زخم و ارتفاع سراسر. من از استکانم با ندارم، درونم یه جنگل سوخته از آتیش دیدم. اون بیرون درخت ها به هم اعتنا ندارم. ارکید بیرنگ پوست سوخته سربازا بود و خورشید بیره. رسته بعد رسته، جوخه بعد جوخه، یه صحنه آهسته از افتادن یه کوکه. تو امتداد شیب جاده فروکش شد، نور از آستانه ی هدف رسید. طلوع تو هوا، گلوله ها نقطه چی شدن دور حرکتت، برش دادن اندازه ی حضورت رو تو فضا. گفتم بشکنید اقربه ها رو تا نگه دارید زمانو از 12 انفجار. سرچوخ از پشت عینکش نگاه میکرد که احمق زمان بزرگ ساعت رو بذار کنار. ساعت انفجار یعنی رسیدن به حد و مرز قیام ملت ها. بعد فریاد هی از گلوی توده ها، پرت شدم مست توی صندلی میون باغ. این بیرون بهتره تو باد سرد. موافقم، آخرای لحظه های خونین تن بیمارم و محکم با قدرت کوبیدم به دیوار. یه جمع بودیم آزاده بای اسپارک کلمه یه عبور رو داشته باشی، حل جلو پیش رو که بزرگترین مافیای قرنه. حالم نکنید من مثل تونی مونتانا، من تو اگر وقتی تو نستی که شارکم کنی کمک میرسه پس به نفت اطاعتم کنی. رو با عظمت تو اگه به خط میخی مینویسم حمایتم کنی.